سلام، امروز قراره با هم قطاب اصیل ایرانی رو درست کنیم. خب برای دستور قطابمون اول باید کره‌ای که به دمای محیط رسیده رو باید حدود 1 ساعت از یخچال بیرون باشه تا اینکه دیگه بتونیم برای قطابمون ازش استفاده کنیم. یکم کره‌مون رو با همزن میزنیم، بعد ماست رو بهش اضافه میکنیم. بعد یه دورگیری هم حتما انجام بدین. بعد باید ماستمون رو بهش اضافه کنیم. ماستمون هم باید تقریبا پرچرب باشه. از ماست خیلی کم چرب و آبکی استفاده نکنید، خاطر اینکه بعد مجبور میشین آرد زیاد بزنید و اینکه خب شیرینیتون اون بافتی که میخواین رو نمیده بهتون. یه مقدارم وانیل برای طعم خوبش میزنیم. بعد فقط در حد مخلوط شدن با همزن هم میزنیم، اصلا هم زدن زیاد لازم نداره. راستی چند تا نکته خیلی مهم آخر ویدیو بهتون گفتم، حتما انجام بدین چون باعث میشه که یه قطاب خیلی خوب بتونید درست کنید. حدود 2 دقیقه هم بزنید کافیه. قطاب اصلا به همزن نیاز نداره، اینا رو حتی میتونید با دستتون هم مخلوط کنید و اینکه درست کردنش هم خیلی راحته. الان دیگه باید آردمون رو اضافه کنیم. آردم کم کم باید به موادمون اضافه کنیم چون باید ببینیم چسبندگیش به یه حدی که رسید دیگه نیاز به اینکه آرد اضافه کنیم نداره. آردتون هم با لیسک یا قاشقی که دارین موادتون رو با هم ترکیب میکنید هم بزنید خوبه، نیاز به همزن هم نداره. خب من دیگه لیسک رو گذاشتم کنار چون خیلی سخت شده بود کار باهاش. دیگه فقط دستکش دست کردم با نوک انگشتام، ببینید اینطوری ورزش میدم. اگه بخواید با کل دستتون ورزش بدین خمیرتون به روغن میفته، کره آب میشه و اینکه به روغن میفته هم بوی بدی میگیره شیرینیتون، هم دیگه اون بافتی که میخوایم رو نمیده. اونقدر اینو هم میزنیم تا اینکه خمیرمون جمع شه. بعد دیگه اون موقع باید تشخیص بدیم که آرد دوباره نیاز داره یا نه. اصلا به دستتون نباید بچسبه. ببینید اصلا به دستم نمیچسبه. دیگه یه کوچولو اینجوری شغل میکنم که کاملا خمیرم یک دست بشه. همین 3-4 دفعه که اینجوری کنید دیگه کافیه. خب اینم از خمیر من. این خمیر رو من میذارم توی یخچال تا اینکه برم مواد داخلش رو درست کنم. دیگه حدودا همین 20 دقیقه نیم ساعت طول میکشه که توی یخچال باشه. همینقدر استراحت واسش کافیه. میذارمش داخل کیسه فریزر رو میذارم داخل یخچال. خب برای مواد میانیش من گفتم از یه مقدار پودر نارگیل، یه مقدار پودر بادوم، یه مقدار پودر پسته استفاده کنم. مواد میانیش دست خودتونه، فقط بهتون اینو بگم که هر چی که استفاده میکنین باید کاملا خورد شده باشن، یعنی هر چی هم بیشتر پودر بشن بهتره. خب الان باید پودر قندمون رو روی موادمون علک کنیم. حتما علک کنید که این گوله هاش کاملا باز بشه. بعد هلو اضافه میکنیم، با هم مخلوط میکنم. بعد دیگه گلابو باید اضافه کنم که اینا انگار به هم خودشونو بگیرن یه مقدار. خب اینا باید یه حالت خمیری بشه. اگر میخواین هل خیلی طعم و عطر خوبی هم داشته باشه از این دونه هاش بگیرین و خودتون همون موقعی که میخواین استفاده کنید پودرش کنید، دیگه خیلی طعم و عطرش فوق العاده میشه. اگر دیدین این موادتون خیلی به هم نمیچسبه و خیلی پودره میتونید یکم از گلاب بیشتر استفاده کنید. ولی اگر مغزیجاتتون کامل پودر باشه خیلی سریع و راحت تر به هم میچسبه. ولی من یکم درشت بود واسه همین یکم داره سخت‌تر میچسبه. خب خمیرم از یخچال در آوردم، یه مقدار زیر کارو فقط آرد میزنم، خیلی کم. خب روشم یک کوچولو زیاد شد، این خیلی کم آرد بزنید با وردنه به این صورت. یکم به سمت بالا بریم، یکم به سمت پایین. خب به این صورت که رفتیم بالا باز اومدیم به سمت پایین، به سمت چپ و راستم باید بریم. حدود نیم سانت باید خمیرتون رو باز کنید. اینطوری هی جداش هم بکنید از کف که یک موقع نچسبه. البته من چون سیلیکون پد گذاشتم زیرش احتمال چسبیدنش خیلی کمه، ولی بازم این کار انجام بدید. خب خمیرم باز شد، الان کاتر باید بزنمش.
و به این صورت فشار میدم. اینطوری میریزیم وسطش. اصلا به این دور نباید نزدیک بشه، باید کاملا وسط باشه. میتونید اینا رو توپ توپی هم درست کنید، بعد یهویی بذارین وسطش، اونطوری یکم راحت تر میشه. بعد دیگه به این صورت باید قطابو ببندین خمیرتون رو. خب بعد دوباره یک فشار کامل بدین. من اومدم این سمت به خاطر اینکه کنار گاز خیلی گرم بود، خمیرم داشت شل میشد. خب به این صورت همونطور که بهتون گفتم حواستون باشه اصلا موادتون نباید از خمیر بیرون بزنه یا حتی این اطرافش بیاد. اینطوری بچسبونید. بعد قطابتون رو به این سمت بگیرین، اینجاشو فشار بدین، برش گردونید از انگار نصفه آخرش، دوباره یه فشار بدین، بعد دوباره اینجا رو فشار بدین، باز اینجا رو پهن کنید، دوباره از انگار وسطش دوباره دیگه بدین، اینطوری به این صورت. حالا این خمیرم یکم گرم شده، ولی اگر خمیرتون خیلی گرم نشده باشه این حالتاش خیلی خوشگل‌تر در میاد. بعد دیگه سرخ هم که میکنید دیگه در همین حد باشه. اگر بیشتر از این سرخ کنید قطابتون سفت میشه. بعد روغنش رو بگیرین بذارین روی این دستمال کاغذی حوله یا که روغنش گرفته بشه. بعد به این قسمتی هم که حالت داره باید به سمت پایین باشه، یعنی این وری من باید بندازمش داخل روغن. خب قطابتون رو که سرخ کردین، بعد هنوز یک کم که گرم بود، یعنی مثلا باید ولرم باشه. اگر خیلی داغ باشه پودر قند خیلی بهش میچسبه، ولی اگر ولرم باشه اینطوری میچسبه بهش. اگرم میخواین که کم بچسبه باید وایستین تا اینکه کامل خنک بشه، یعنی هرچی داغتر باشه پودر قند بیشتر میچسبه، هرچی سردتر باشه کمتر میچسبه. خب اینم از بافت قطابمون. بریم حالا چند تا نکته خیلی خیلی مهم که حتما باید رعایت کنید و بهتون بگم. اون نکات مهمی که گفتم حتما انجامش بدین و الان میخوام بهتون بگم. اول اینکه اگر قطابتون سفت میشه، یه دلیلش این هستش که مقدار آردی که به خمیرتون زدین زیاد بوده. دلیل بعدش این هستش که قطابتون رو توی حرارت خیلی خیلی بالا سرخ کردین. حرارت گاز نباید خیلی زیاد باشه به خاطر اینکه هم قطاب سفت میشه، یعنی که وسطش خمیر میمونه. نکته دوم این هستش که وقتی قطابتون رو داخل روغن مایع میندازین باز میشه از هم. یه دلیلش این هستش که وقتی داشتین کناراشو به هم میچسبوندین و پیچ میدادین خیلی فشار ندادین. دلیل بعدش این هستش که شاید مقدار مواد میانیشو خیلی زیاد زدین و اون مواد بین اون دو تا خمیر قرار گرفته و اجازه این که دو تا خمیر به هم بچسبن رو نداده و وقتی که میندازین داخل روغن این پف میکنه و فشار میاد به خمیر رو باز میشه. نکته سوم، چطوری قطابتون رو نگهداری کنید؟ داخل یک ظرف دربسته حتما در داشته باشه. قطابتون رو بچینید یه طوری که خیلی به هم دیگه چسبیده هم نباشه. یک کیسه فریزر روش بذارید و درش رو محکم ببندین و دوباره ظرفتون رو داخل یک کیسه بذارین و بذارین حالا یا داخل یخچال یا داخل فریزر. دلیل اینکه قطابتون ترک میخوره این هستش که به مواد میانی خیلی گلاب زیاد اضافه کردین. من گفتم یکم میتونید گلابو بیشتر بزنید، ولی اگر خیلی بیشتر بزنید باعث ترک خوردن شیرینیتون میشه. چون گلاب یک حالت خمیری به مواد میانی شیرینیتون میده و وقتی که مقدار بیشتر میزنید موقع سرخ کردن شیرینیتون ترک میخوره. یه نکته دیگه که خیلی مهم هستش، وقتی که میخواین قطاباتون رو بپیچین اگر خمیر رو یهویی باز کردین همش رو کاتر نزنید و قطاباتون رو بپیچین بعد برین برای سرخ کردن. یا خمیر رو کم کم باز کنید، 3-4 تا قطاب رو درست کنید بذارین سرخ بشه، باز برین سراغ قطابای بعدی، یا اینکه یهویی باز کنید 3-4 تا رو آماده کنید بذارین سرخ بشه. واسه اونا سرخ میشه شما قطابای بعدی رو درست کنید. چون قطابا خیلی نباید در جریان هوا قرار بگیرن و اینکه خمیر نباید خیلی گرم بشه. خب بریم یه تستش هم بکنیم. خیلی خوشمزه است. عالی عالی عالی.
دیگه سعی کردم هر چی نکات یادم میومد بهتون بگم. بازم اگه سوالی داشتین کامنت برام بنویسید، همه رو جواب میدم. تا آموزش جذاب بعدی خدافظی میکنم ازتون.